بنیاد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 دهه بنای جمهوریت ایدئات جاویدانی ناحیه ونج ماه ایون سال روان آغاز گردیده. ایده‌ال کارهای ساختمانی در آشانه یکم به اتمام رسیده. ساختمانچیان به دیواربندی طبقه دوم مشغول میباشند. کارهای ساختمانی را در انشاءات دو آشانه جمعیت دارای مسئولیت محدود همیرمزه یک شرکت ساختمانی ناحیه شغنان به عهده گرفته نیت دارد که تا تیر ماه سال آینده مؤسسه نوی تعلیمی را در اختیار آموزگاران و خوانندگان دهه بنای ناحیه ونج قرار دهد. ساختمانی یکی از کلانترین مکتب‌ها تحصیلات میانه عمومی، یعنی مکتب میانه رقم 3 که در همین دهه جایگیر است، ساختمان ادامه دارد و کوشش داریم که در روزهای نزدیک، یعنی تا ماه سپتامبر سال 2022 این انشاءات دو آشانه مکتب زمانوی را به استفاده دهیم. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 دهه بنای ناحیه ونج با مبلغ گذاری دایرکت ساختمان انشاءات حکومتی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده. دارای 22 صنفخانه، آشخانه و کتابخانه، مجلسگاه و تالار ورزشی و میدانچه ورزشی بوده در اساس طرح معاصر ساختمانی مطابق به معیار ملی و بین المللی ساخته شده ایستاده است. شرایط کاری آموزگاران مؤسسات تعلیمی سال از سال بهتر گردیده ایستاده است. توسط این سیاست با ساختمان از نوسازی مؤسسات تعلیمی در ناحیه دقت ضروری داده می شود. بنای نو امکانات فراهم می آورد که شرایط درس‌رسانی خوانندگان دهه بهتر نتیجات های خوبتر به دست بیارند. علاقه روح بلندی آموزگاران خوانندگان مؤسسه حد کنار ندارد، زیرا مشکلات چندین ساله آنها حل فصل گردید. ساکنان محلی بنیاد مؤسسه نوی تعلیمی را از دستاوردهای ارزنده دوران استقلالی کشور عنوان نموده میگویند توسط بنای نو نه تنها شرایط تعلیمی برای آموزگاران و خوانندگان بهتر میگردد، بلکه امکانیت میدهد که صفت تعلیم نیز بهبودی مییابد. گفته میشود که مثلا شاگردان مؤسسه مذکور در آزمون‌های ولایتی جمهوریوی اشتراک فعالانه داشته صاحب جای‌های افتخاری میگردند. با تذکر داد که دهه بنای جماعت دهاتی جاویدان یکی از کلانترین دهه‌های ناحیه ونج به حساب رفته، در آن 213 خواجگی و نزدیک 2000 نفر اهالی زندگی میکنند که خوانندگان این دهه طول این مدت در مکتب ساخت سالهای 70 عصر پیش به تعلیم و تربیت مشغول بودند.